اینجا چی بد میکنی؟ به خاطر آمدیم کمرای توی حسابی کنم. اما حالا که دی منطقه کلگی رو میبینم تو را دوست دارن، احترامت دارن، این دفعه غرضت نمیگیرم. اما اگه یک دفعه دیگه نفرای مرا غرض بگیری چوب باش. اجازه نمیتم حتی به طور مویی کسی در اینجا ضرر برسانی. حالا نفرایت از اینجا بگی و رنگت گم کن. گوش کن ملا صاحب، قرضت بالا میبری، پس آن پرداخت کردن نمیتونی خبر باشی. ما گفتنی خدا گفتم، اما ایره بفهم بعد از ای اگه تو یا یکی از نفرایت اینجا ببینم با گپ زدن وقت مزایی نمی کنم، میکشمشم. ملا علی، شما درباره چی گپ میزنین؟ یک مسئله بود، ما حلش کردیم. با اجازهتان، روزتان خوش. او آدم اینجا به خاطر دیدن فشارش آمده بود. ببین یادم ها چندان آدمایی نیست، احتیاط کن. سیست هر قسم که شما بخواین. روزتان خوش. ملا صاحب، ملا صاحب، کت پدر سیفدا معرفی شدم. ده کجا؟ در منطقه آمده بود. سر سیفدا خواهر زیاد غال مغال کرد. گفت دیگه در این منطقه هیچ وقت نبیایی. گفت ملا را حق نداری که ببینی. هیچ نفهمیدم چرا قسم گفت. بعد از اون وضعیتش خراب شد، مام دواخانه بردمش. سید خدا داد زنده باشی، باز میبینیم. خب دیگه درباره ملا علی چی میفهمی؟ خب قصه کدوم دیگه. او بسیار یک آدم خوب است. کاش که کلگی مثل او می بودن. چطور یعنی مثل او می بودن؟ فقط چند روز است که مشناسیش، باز درباره او قسم گپ میزنی؟ خب به من قسم معلوم نمیشه. یعنی فکر میکنم که سالاس علی را مشناسم، فقط که از بسیار وقت پیش در زندگیم بوده، اما من او را ندیده بودم. گاهی پشت یک چیز سالا میگردی، مگم نمیفهمی که پشت چی میگردی؟ فقط وقتی در مقابلت میای باز میفهمی پشت چی میگشتی. یا مامو تو یک چیز است، کمی پیچیده است. اوف توکچه، حالا تو چرا درباره مولا علی پرسان میکنی؟ بیا از او پدرم هم دائم از او پرسان میکنه. آی متین جان، آی چطور از اینا را کم واس کنیم و بپیچانیمش؟ بسیار خوب میشه خانم. کوکسال چی شدید؟ به لحاظ خدا بگو. بیبی از پشت دخترت این تا منطقه رفتیم بازم آرام نشدی؟ تو را چی شده کوکسال؟ چی شده؟ ما بیرون میرم کم قدم میزنم. اوه وای
تعقیب میکنم. فکر کنم که گمم کرد. تا کجا فرار میکنی؟ من بیا که چند دقیقه گپ بزنیم. ببین من هیچ وقت قصد همراهی تو واضح گپ میزنم. اگر با مرام سیفدا هرگز تو را نمیبخشم. کی درباره مرگ و مردن گپ زده؟ فقط با ما جواب بده. بس افدا درباره ما کدام چیز گفتی یا نه؟ خصوصا از اتفاقهایی که در منطقه ارنیکو افتاده بود کوکسا. کشتن اولاد چی مانمیت ما برات نشان میده. هر کاری که گفتی ما او را انجام دادم آقا. در موتر علی بماندم اما نمیفهمیدم که بچه شده موتر سوار میکنه. چی میفهمیدم؟ نمیفهمیدی؟ صحیح. در اینجا چی میکنی لاغا؟ در اینجا چی کار داری؟ ترسیدم نفهمیدم که چی کنم. خیلی ترسیدی؟ بچه علی مرد ترسیدم. شما بگوین حال ما چی کنم آقا؟ که چی میکنی ما برات میگم. باید بموری. لطفاً این کارا نکنین خواهش میکنم. لطفاً این کارا نکنین. لطفاً چی شده و بچه؟ چی شده؟ این لاغا چی گپ شده؟ گفتم که اینجا چی گپ شده؟ یعنی برای چیز نگفتی؟ با هیچ کسی چیز نگفتم. خوب است، عالی است، صحیح است. پس ایدم میفهمی که ارنیکو و نفرایش به خاطر چی کشتن؟ نه، اونا بچه ما کشته بودن. اگه امروزم باشه بازم بدونی که یک دقیقه فکر کنم کلشانه دانه دانه میکشم. اتفاقات اونجا باید اونجا باشه. گوش کنی از ذهنت بیرون نکنی. سیز بیرون نمیکنم. حالا میایم سر اصل موضوع. تو
تو به سیفدا گفتی که حق نداره دیگه به منطقه ما بیایی، همونطور است؟ نه یعنی در اصل قسم خانه گفتم، اما تو را درک میکنم. پدر هستی، باید ایره بفهمی که دخترت با کی ارتباط داره. اما ایران بفهم به سیفدا از طرف ما ضرر نمیرسه. تو ده اصل او از دست اویگار پست حفاظت کن، میخوای همراهش روسی کنه. از اویگار دور باشین. فهمیدم، درست است. سیفدا زود شو، زود را برو. چرا هر طرف سل میکنی؟ اینه که پشت تلی میگردی. آی توکچه تو هم نی؟ چی رب داره دختر؟ حال از اینجا تاکسی هم تیر نمیشه، باید سرک بری. این موتر علی است. علی؟ دختر چرا در این منطقه چیغ میزنی؟ اتو نکو بیاب میشیم جان. نه وقت ما شده دختر، علی حال ما رو میرسانه. علی اگه بیکار هستی میشه ما رو تا یک جایی برسونی؟ خیرت باشه، کجا میری؟ به خاطر عکاسی میریم. ما با تو نگفتیم محمود تو نیست؟ ما در گیلان تجارتی انتخاب شدیم. امروز هم عکاسی شروع میشه، اونجا میرم. کمی سر ما ناوقت شده، اما خیر از کدام گپی نیست، چون با پولی اعلان میتونم قرض و ایگاره بتم. یعنی اگه این کار پیدا نمیشد هیچ نمیفهمیدم چی کنم. خب میتونی ما رو برسونی یا نی؟ تو از اویگار چقدر قرض دارستی؟ 100,000 لیره. اما این کارم یک دفعه شروع شوه ما استا کارش پرداخت میکنم. خب ملاسب بیکار هستی که ما را برسونی یا نی؟ نه کار دارم. تاکسی سیفدا زود شو، سر ما وقت میشه. خداحافظ. امروز 100,000 لیره کار دارم. نه همیاره میایم میگیرم. صحیح است، ده اونجا باز میبینیم. خداحافظ. پولی را که خواستم آماده است. ای پوله چی میکنی؟ ضرورت دارم. دیگه هیچ آدم مثل علی پیدا نمیشه. با هر قیمتی که میشه باید علی را دوباره با تشکیلات خود بیاریم. وضعیت از چی قرار است؟ کل چیز خوب است. پیلوتم قبول کرد. نفرایش پشت سینان روان کرده کاکا. خوب است. رئیس علی آمده، دانه درواز است، میخوای شما رو ببینیم. از کجا خبر شده؟ چطور؟ امکان نداره. ای هیچ امکان نداره کاکا. چه قسم شد؟ یادم به خاطر چی آمده؟ تو به خبر از ما کدام کاری کردی؟ نه نکردیم کاکا. همراه او دختر گپ زدی؟ حتی نزدیکش هم نشدیم.
خوش آمدی علی. خیریت است، فقط که به حمله کردن آمده باشی. دهی 100,000 لیره است. کل پولایی را که از تو گرفته بود دیگه خلاص شد. کسی که پولا را از تو قرض گرفته بود. از این بعد هرچی میشه شو مخاطب نمیشی اویگار. گپ ما فهمیدی؟ خوب است. قسمی که شنیدیم زنجیری بچه خوب سعی محکم گرفتی. دقیقا نمی قسم ادامه بده. هوش کنی که الهش نکنی. میفهمی؟ اگه سگ کسی را دندان بگیره جزایش از سگ نی بلکه صاحبش میبینه. ای کارا هرچی زودتر باید خلاص کنیم. ببین ای آدم مثل گرگ است. از همیال بوش فهمیده که در اطراف ما میچرخه. اگه پیش از ما شروع کنه خلاص هستیم. تنها یک مرمی داریم باید بندازیم اویگار. پیش از اینکه کسی از این کار خبر شوه علی باید با ماره. میماره. حتما میماره. آی زیاد هیجانی هستم توکچه. بیبی آرزویم با واقعیت تبدیل میشه. دختری خود چیزی نیست. تو بسیار موفقات شدی جانه. سلام. سلام. وکیل شرکت ما آقا پای هستن. خوش شدم. بفرمایین یام قرارداد شما. بسیار تشکر. استودیوی ما آماده است. چند دقیقه بعد دوستای ما شما را آماده می سازن. درست است. ببینیم و خیرمو رو میگیریم. پناه با خدا هرچی که شد. های ملالی ما با چای خوردن میریم. اگه میخوایی تو هم بیا که با هم گپ بزنیم. درست است کاکالی هان. شما برین مام از پشتتون. درست است. خداحافظتان. بسیار عالی بودین. بسیار تشکر. زنده باشین. توکچه مام خانه تو میایم. مطمئن هستی که خانه ما میایی؟ آی توکچه برو دیگه. دمی گوشو استاد کنی. بسیار تشکر. تو خانه برو. ما زود پس میایم توکچه. جدیات نگو سفتا. حالا دیگه فقط نیم ساعت حوصله کن لطفا. سعیس برو. سلام علیکم. علیکم سلام. خوش آمدی. بفرمایید. خوش آمدی. بچه یک چای به ملا صاحبان بیار. حالا زنده باشین. ملا صاحبی یادم ما منطقه را چور و چپاول کردن. موضوع دختر چه قسم است ها؟ ملا صاحب دختر کی است؟ از کجا است؟ میگن که دختر یک دختر بازاری است. او تو کدام چیز نیست. این گپ یک آدم بی حیثیت جور کرده. ظالم به خاطر که یک مظلوم نامبد بسازه
همیشه سر او مظلومه به اشاره تهمت میکنه. او دختر هیچ گناهی نداره. وقتی از یک آدم پس فرار میکرد به خانه ما پناه آورد. یعنی تو هیچ گناهی نداری مولا علی؟ ای که چه شده تا حال هیچ معلوم نیست تا صبح که یک دختر در یک خانه بودنی هیچ گناه نیست. پدر او دختر تا منطقه ما آمده بود. انسان را هر قسم که بخوای ببینی همون قسم میبینیشم. کل حسابا پیش الله پاک است. من دیگه با اجازهتون میرم. با امیدی دیدار. آی چه قسم گپ میزنین؟ بد نیست بیادر. آی چی بد است علیحان بیادر؟ کاری ملا بد است. بدی هر کس از عملش معلوم میشه. شکر که خدا گپای انسان قبول نمیکنه، اما او کل چیزا میبینه. علی مولا علی سلام. بریم. نه شما دیدین نه؟ شاید پیش یک دوستش آمده باشه. همه چیز آشکار و واضح است بیادر. اینو میبینین دیگه. خانم توکش امرایت نامد. او پیش مادرش رفت. من وقتی منتظرش بودم تو را در اونجا دیدم، گفتم بیایم یک سلام به تو. خوب کردی. من میخواستم که تو را ببینم. راست گفتی؟ میخواستم برات یک گپ بگویم. خب چی میگفتی؟ دیگه از او ایگار قرضدار نیستی. چطور یعنی؟ چطور قرضدار نیستم؟ من حلش کردم. چی قسم حلش کردی؟ یک دقیقه. تو پول برش دادی؟ تو چی قسم یک مخلوق هستی ها؟ نفهمیدم. یعنی تو یک چیز قبول کرده نمیتونم. راستش من نمیخوایم دیگه و آدم پست مزاحمت شوه سیفدا. خب معلوم دار است که ما هم نمیخوایم، اما این کارت بسیار یک خوبی کلان است. دستل ای از خوبی کده بیشتر چه قسم بگویم؟ تحمل کده نمیتونستم که تو از آدم قرضدار باشی. در صورت پس درست است. بسیار زیاد تشکر. باور کن. اما قرضم برات میتم. یعنی قرضم قرض باشه. سعیز بپرداز. مادرم است. مادر؟ بله سیفدا. جان مادر کجاستی؟ کتی توکچه در رستورانت است. مادر چی شده؟ کجاست؟ یعنی امرای توکچه در رستورانت هستی؟ اما تر از جانم. خب چی وقت میایی؟ شام میای مادر. سعیز جان مادر. سعیز باز میبینی. اینو شنیدی دیگه. با مادرش چرا دروغ گفتی؟ دروغ چی؟ گفتی همراه توکچه هستم. خب اگر میگفتم همراه تو هستم باز یک عالم سوال پرسان میکرد. چه قسم سواله؟ دقیقش نشو. بیادرم سینان میخواست همراهت معرفی شوه. من یک بار برای زنگ میزنم پرسان کنم که کجاست. شما را باید با هم معرفی کنم. دماتر بشی. بیادر اما ما چی؟ جواب نمیده. با
بانش هر وقت که ببینه خود زنگ میزنه. یک سوال دارم. پدرت کدام چیز درباره ما پرسان کرده یا چیز درباره ما گفته؟ مثلا چی قسم یک چیز؟ مثلا هر چیز. نه، به خاطر چی پرسان کردی؟ مهم نیست، اما تو کنجکاو شدم. بیادر کدام اشتباه کردیم که خبر ندارم؟ شما از ما چی میخواین؟ نامت چی بود؟ ما از یادم رفته. سینان. تو کدام اشتباه نکردی؟ سینان بیادر؟ اما یگان وقت اشتباهات گذشته جبرانش آسان نمی باشه. ایره خو میفهمی؟ نفهمیدم بیادر. به زبان میگم که بفهمی. از این بعد کت ما کار میکنی بچیم. ما چطور میتونم این کار کنم؟ ما خو از مستریگری چیز نمیفهمم. مواد میفروشی چوچکک. بیادر گوش کنین. شما هر کاری که بگوین من میکنم اما خیر از دیگه کارا مرا داخل نسازین. با خواهرم وعده کردیم. ببین چوچگک منطقه ما هم یک وعده دادیم، او هم به قیمت جانه. ای کارا میکنی اما همیشه ای کارا نمیکنی. به یک مدت کوتاه شاید حتی روح خواهرت هم خبر نشه. گپ گرفتی؟ درست است لشمک؟ درست است بیادر. اگر کسی بخواه کدام مشکل خلق کنه پیش ما بیا بگو، حلش میکنیم. اگر پولیس دستگیرت کنه و نام ما را بگیری در او صورت تنها تو نمیمری. فهمانده تانستم؟ ودت به این مواد بتین، ببرین منطقه برش نشان بتین. شام کارش شروع خواهد کرد. نمیفهمم سینان چرا تا حال زنگ نزد. امکان داره موبایل خدا ندیده باشه. امکان داره. سلام سفدا دخترم. سفدا بود نامت نه؟ بله سفدا. دخترم ببین جذاب هستی، مقبول هستی، دلربا هستی ماشاءالله. اما
قسم پشتان گپ میزنن. بالاخره در این منطقه ملا علی از خود آبرو داره. همه تو نیست؟ میفهمم که ملا علی را دوست داری اما قسم نمیشه. شما چی گفت امیرین ها؟ خانم میرال لطفاً. یعنی میگم قسم دوست داشتنش به درد نمیخوره. تو باید اول کالای درست بپوشی. همه تو نیست ملا علی؟ خانم میرال ها اگه ملا علی بگویه که همه قسم قبولش دارم بازی کار خودش است. باز برای نامزاد هم شود. باش ببینم. آی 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 تو ماشالله با یک دیگه خود بسیار میزیبین ماشالله. ایت یک چیز نیست خانم میرال. چطور تو یک چیز نیست؟ نه که تو به خاطر دختر مرمی نخوردی. دخترم من برات میگم تو در کار زیاد طول میتی جانم. بالاخره در زمانه قسم بچه پیدا نمیشه. با ما باور کن ملا علی بسیار بچه خوب است. البته در اصل شما طالب با هم معرفی نشدین. خانم میرال مادر دویگو است. پس تو سیفدا. بسیار میبخشی دختر ما یک کمی زشت و بد رویه کردم اما میگرده کار خیر کسی تال نمیته. از او خاطر تو گفتم اگر نه با ما چی؟ از معرفی شما خوش شدم. محمود در اون صورت من زیاد وقتتان نمیگیرم. باز میبینیم. متوجه خود باشین. متوجه که دیگه تان. خداحافظ. او زن چوری قسم است؟ تو در قصه گپایو نشو. بریم. تو چرا قسم عکس العمل نشان دادی؟ چی قسم؟ گفتی تو یک چیز نیست نی؟ چی وقت؟ وقتی او زن گفت به یکی دیگه خود زیاد میزیبین تو گفتی؟ نمیفهمم. زن سابقه چی قسم یک زن بود؟ چرا ایده پرسان کردی؟ مثل خود دیندار بود؟ ای گپ دیگه از کجا شد سیفدا؟ هیچ همون تو پرسان کردم. در قصهش نشو. ما او بخش زندگی خود فراموش کردیم. منطقه اینجاست. دو گوشه استاد باش. مشتری تو را پیدا میکنم. اکرم تا وقت هوا تاریک نشده کارتا شروع نکن. صحیح؟ حالا من در دکان کمی کار دارم. در ضمن اینجا دکانم هست. تو چی میکنی؟ من؟ نمیفهمم. توکچام هنوز نامده. آی به هر صورت ده همینجا ده گوشه منتظرش هستم. اگه میخوایی میتونی در دکان ما منتظرش باشی. میشه. یعنی میشه. چرا نشالی؟ تا وقتی که توکچم میباشم. صحیح است. حالا بریم.
کاملا واضح بود که چی میشه. من صبح به شما گفتم اما باور نکردین. اما تو نیست اون مولای محترمت کمرش دکو داره میگشتی زیاد سرش اعتماد داشتی نه؟ او سر او دختر گرفتار شده، خبر باشی. تو یک چیز نیست مادر. پس میشه بریم بگوی که چی است؟ با خاطر که قبول کنی نمیفهمم دیگه چی کنم. او دو نفر همیاله بدونی که به شرمنده منطقه دست به دست پالو در پالو چکر میزدن. علی و سیفدار میگی؟ نه اصلی و کریمه میگم. دیگه کی باشه بلیاز خدا. معلوم دار کنه را گفتم. وقتی با مولا علی گفتم این دختر تو را دوست داره، باید چهرهش میدیدی که چقدر خوش شده بده قسم. تو از من چی میخوایی مادر؟ چرا کتم ای قسم میکنی مادر؟ بگو چرا میخوایی من جیگرخون شوم؟ تو ای گپار از کجا میفهمی؟ تو مرا چی فکر کردی؟ به نظرت من ای گپار از دلم جور کردیم؟ دخترم اگه سرما باور نداری برو با چشمای خودت سل کو. برو بیبی هر دوشون در دکان مولا علی هستن. برو بیبی گفتم برو بیبی. از اینا هنوزم باقی مانده؟ ای روشن میشه؟ یک بار امتحان کده بیبی. کار میکنه. Sevince durma koş ardından. Zaman yoktur git aşkı iste ondan. Sevince tüm insanlar bir başka. Durma dostum sen de yer ver aşka. Sevmek bil ki doğmaktır yeni baştan. Aşık oldum galiba yavaştan. Oh sevince. Öyle bir yol tutmuşum ki sorma. İnandım ki sevince vardır dünya. Sevincedir günlerin bir başka. Durma dostum sen de yer ver aşka. Sevmek bil ki doğmaktır yeni baştan. Aşık oldum galiba yavaştan. سینانا با منطقه روان کردن رئیس. کاکا همراه نفره که باید کار علی را خلاص کنن اینجا میاد. Olacak mıydım ben bu halde? Sevince tüm insanlar bir başka. Durma dostum sen de yer ver aşka. ای طفلا کی هستن؟ ما و بیادرم هستیم. آی فکر کنم این کلانش تو هستی. بله. میفهمی به خاطرت واقعا زیاد جگرخون میشم. انشالله بیادرت پیدا میکنی. یگان وقت فکر میکنم اگه سینان گم میشد باز من حتما عقلم از دست میدادم. زنده باشی. اما ضرور نیست تو دیباره فکر کنی.
در منطقه علی به فروختن پودر شروع کرده کاکا جان. خوب است. نوبتت رسیده کپچه و منطقه برو. علی را خانه بساز که سینانه در وقت فروختن پودر در منطقه دیدی و پشتوره گرفتی و تمام مردم منطقه باور کرد. با سینانه از بین ببر و علی را به جایی که گفتیم ببر. ای چرا قسم را میره؟ استاد شو بیادر مفتی. مفتی ای قسم را نرو. بیادر مفتی پایت بند خورد اما نفتادی. ما کم گرفت. نفتاد. افتاد. برات گفتم مفتی نه؟ علی افتاد. علی بیادر چی شده؟ مولا صاحب برش گفتم مفتی گوش نکرد. قسمت بعدی کپچه سینانه از میدان ورداشت. ما باید حال هر چی زودتر رو فروشنده را پیدا کنیم. او را که پیدا کنیم باز میفهمیم که در پشتی کار دسته کی است. چیزی به جواب دادن نداری متنی؟ دارم یا ندارم. با کدام حقی را از ما پرسانی میکنی؟ تو چی علی میشی؟ علی